السلام علی من جعل الله الشفاء فی تربته. سلام بر آن کسی که خداوند شفا را در خاک قبر او قرار داد. السلام علی من الاجابة تحت قبته. سلام بر آن کسی که محل اجابت دعا در زیر بارگاه اوست. به نام خدا. سلام و مهربانی و نور تقدیم به شما همراهان و همنوایان گرامی. در خدمت شما هستیم در دومین قسمت از برنامه سلام بر حسین. امیدواریم هر کجا که هستید در کمال صحت و تندرستی باشید. برنامه سلام بر حسین کاری است مشترک از گروه بین المللی از زهرا و گروه بین المللی حسین رهبر آزادگان که در ایام محرم 1342 هجری قمری تقدیم حضورتون می‌گردد. از اینکه شنونده برنامه ما هستید بی نهایت سپاسگزاریم. همونطور که عزیزان به خاطر دارن در برنامه گذشته راجع به جنبه‌های حماسی شخصیت امام حسین علیه السلام صحبت کردیم و گفتیم که وجه تمایز این شخصیت حماسی با دیگر شخصیت‌های اسطوره‌ای در این است که رنگ و بوی حماسه امام حسین علیه السلام از جنس انسانیت و بشریت است و لذا تمام انسان‌های آزاده جهان فارغ از رنگ، نژاد، دین و مذهبی که دارند با این حماسه انس پیدا می‌کنند و به آن حس تعلق و وابستگی دارند. اما متاسفانه هنوز به طور کامل این حماسه رو نشناختیم. حماسه عاشورا به طور کلی دارای دو صفحه تاریک و روشن است که هر دو صفحات اون یا بی‌نظیر است و یا کم نظیر. اما صفحه سیاه و تاریک کربلا از اون جهت سیاه است که در مدت زمان یک نصف روز قریب به 21 نوع پستی و جنایت کم نظیر رو می‌بینیم. البته در دنیای امروز که جنایت‌های بیشماری در گوشه و کنار این جهان پهناور در حال وقوع است، جرأت نمی‌کنم که بگویم جنایتی مانند جنایت کربلا در دنیا وجود نداشته، اما در زمان وقوعش به خودی خود یکی از جنایات کم نظیر است. از این نظر حادثه کربلا یک جنایت و یک تراژدی است. این صفحه را که نگاه می‌کنیم در آن کشتن بیگناه می‌بینیم، کشتن جوان و شیرخوار. اما آیا تا به حال فکر کرده اید از این منظر قهرمان حادثه چه کسی است؟ واضح است وقتی که حادثه کربلا را از جنبه جنایی نگاه کنیم، اون کسی که مورد جنایت واقع شده قهرمان نیست. قهرمان حادثه در این نگاه کسانی هستند که ظلم و جنایت از سوی اونها صورت گرفته. لذا در صفحه سیاه حماسه کربلا فقط جنایت و رسای بشریت به چشم می‌خوره. اما آیا تاریخچه عاشورا فقط همین یک صفحه است؟ برای ادامه بحث یک تنفس کوتاه داشته باشیم. برمیگردیم و در خدمت شما بزرگواران خواهیم بود. و اما صفحه روشن این حادثه صفحه‌ای است که دیگر در آن جنایت و تراژدی وجود ندارد. این صفحه سراسر افتخار و نورانیت است، تجلی حقیقت و انسانیت. در این صفحه بشریت حق دارد به خودش ببالد و حسی لبریز از افتخار و غرور داشته باشد. بنابراین چرا باید حادثه کربلا را همیشه از منظر صفحه سیاهش مطالعه کنیم؟ باید اعتراف کنیم که یکی از جانی‌های بر امام حسین علیه السلام ما هستیم که از این تاریخچه فقط یک صفحه‌اش را می‌خوانیم و صفحه دیگرش را مطالعه نمی‌کنیم. درست است که جنایت‌های حادثه کربلا و جدا نمودن سر امام حسین علیه السلام یک واقعیت تاریخی است. اما ایشون تنها یک تن جسمانی نبودند. امام حسین علیه السلام یک مکتب بودند که همواره بعد از شهادتشون روز به روز زنده تر می شدند.
به طوری که در طول تاریخ بعد از شهادت ایشون هم بارها دشمنان به قبر ایشون جسارت کردند و تصمیم گرفتن با محو نمودن آثارشون یاد و نامشون را از خاطره ها محو کنند. اما دیدن که مردم بیش از پیش جذب این مکتب شدند و بیشتر در دلها زنده شدند. ذکر این نکته حائز اهمیت است که بیشک ما به دنبال فراموش نمودن صفحه تاریک کربلا نیستیم، چرا که زنده نگه داشتن این سوز و گداز هم حقیقتی است که از پیامبر اکرم و ائمه اطهار علیهم السلام به ما توصیه شده است. اما همواره باید توجه داشته باشیم که این مرثیه خوانی رنگ و بوی حماسی داشته باشد و ما در فقدان از دست دادن یک قهرمان اشک بریزیم که لازمه اون در گام اول این است که قهرمان بودنش رو بشناسیم. اشک ریختن در رسای یک قهرمان آثار و برکات فردی و اجتماعی فراوانی داره، از جمله این که این اشک به مرور در شخصیت شما احساسات قهرمانی رو پرورش خواهد داد و روح قهرمانی رو در شما زنده خواهد کرد و به تدریج شما هم نسبت به حق و حقیقت غیرت پیدا خواهید کرد و با ظلم و ظالم به نبرد خواهید پرداخت. این حالت عیناً در اجتماع هم وجود دارد. همونطور که بعضی از پدیده‌های اجتماعی روح جامعه را تاریک و مکدر می‌کنند و ترس و رعب رو در اجتماع به وجود می‌آورند، یک سلسله پدیده‌های اجتماعی دیگر نیز به جامعه صفا و نورانیت می‌دهند و احساس بردگی و اسارت را از او می‌گیرند و جرأت و شهامت را به جامعه هدیه می‌دهند که از جمله این پدیده‌ها عزاداری در رسای امام حسین علیه السلام است. شخصیت امام حسین علیه السلام یک شخصیت بزرگ اجتماعی است. حماسه ایشون در زمان خود یک الگوی بزرگی بود. هر فردی که قصد داشت در مقابل ظلم قیام کنه شعارش یا لسارات الحسین بود. حتی امروز هم ایشون یک الگوی بزرگ جهانی هستند. انقلاب‌های بسیاری در سراسر جهان الگوی خودشون رو حماسه امام حسین علیه السلام میدونن. بنابراین باید همیشه به خاطر داشته باشیم که تنها زمانی میتوانیم از این مکتب درس بگیریم که صفحه نورانی تاریخ حسینی را مطالعه کرده باشیم. آن وقت میتوانیم از جنبه رسایی‌اش هم استفاده کنیم. از اینکه تا این لحظه ما رو در اوقاتتون سهیم کردید بسیار سپاسگزاریم. در پناه خدای منان باشید. تا فرصت دیگر، بدرود.